اوکی. با بچه‌ها فقط وقتی که به اصطلاح نقش والدین می‌داریم کار سخت نیست، در هر قسمتی کار مشکل‌تره. ضمن اینکه باز حرف خودم پس میگم خیلی جاها راحت‌تره برای اینکه اونها بیشینه ببخشید توی مهد کودک میگم برای اینکه قانون برای همه بچه‌ها یکسانه. من گفتن که قبل از اینکه وارد اون 4 مرحله همدلی بشیم باید نیتمون بدونیم که نیتمون چیه. You told me by starting that 4 steps observation feeling needs request. It's very important to recognize our intention. من میخوام ببینم که این یعنی که ما قلباً بخوایم که کاری برای دیگران اون طرفمون انجام بدیم. This what you mean is to check our hearts and notice that we would like to do something for others. یا آگاهی داشته باشیم به اینکه میخوایم چه کاری براش انجام بدیم. Or be conscious and be aware of what action we want to do. Thank you. First, I would like to check what's my goal. من اول دوست دارم که چک کنم ببینم هدفم چیه. Do I trust in this situation myself? I'm able to stand up for my own well-being. آیا به این موقعیت اعتماد دارم که من میتونم بایستم برای سلامت خودم؟ Do I trust I can pay attention to the other person? آیا میتونم به آدم دیگه اعتماد کنم؟ And I refer to these usual everyday situations. و من به این منظورم توجه کردم به هر موقعیت هر روزمونه. سلامت خودم یعنی چی؟ سلامت خودم. What do you mean by my well-being? Am I aware of my own needs? آیا آگاهم به نیازهای خودم؟ Can I accept them? آیا میتونم اونها رو بپذیرم؟ Like in my case, مثلا در مثال خودم to say out loud, اینکه بتونم با صدای بلند بگم I would like to do this or that, دوست دارم که این کار انجام بدم ولی این کار because انجام that ندم. would be more comfortable for me. به خاطر اینکه برای من خیلی راحت تره. However, I could do it the other way. هرچند که میتونم به روش دیگه انجام بدم. To say out this is very difficult. بلند اعلام کردن این برای من خیلی سخته. Which means I don't have the ability to stand up for my own. I don't always have the ability to stand up always for my well-being. به خاطر اینکه من همیشه این توانایی رو ندارم که برای سلامت خودم ایستادگی کنم و بلند شم و صحبت کنم. یعنی برای تحقق تمام نیازهای خودم همیشه من جملتون تمام میکنید؟ سلامت شما میگید برای سلامت خودم یعنی برای تحقق نیازهای When you're saying the well-being, are you meaning that I stand up and fulfill all my needs? I don't believe in each moment immediately I can fulfill all my needs. من اعتقاد ندارم که ما در هر لحظه میتونیم سریعا همه نیازهامون رو متحقق کنیم. But in each situation, اما در har موقعیت there is one need which is the most important. یک نیاز هست که اصلا مهمتره. But somehow for me it's the point is اما برای من نکته اینه که I am so conditioned من خیلی یاد گرفتم که maximum to avoid suffering. حد اکثر تلاش کنم که از رنج دور باشم، اجتناب کنم از رنج ها. And to arrange something based on me enjoying to do it. و طراحی کنم چیزی رو که دوست دارم از انجام دادنش، لذت میبرم از انجام دادنش. That's not really in my view. که چیزی که تو ذهنم نبوده دارم. Let me tell you one example. اجازه بدید یک مثال بزنم. Once I called a friend of mine. یک بار من تلفن زدم به دوستم. And I asked him if I would send a video of my training. و بهش گفتم که آیا ممکنه من فیلم آموزشم رو براش بفرستم؟ He would watch it and would give me feedback. اون بتونه نگاه کنه و برای من بازخورد بده. I consider him as one of the most experienced trainer and I really would love to learn from him. من اون رو میشناسم به عنوان یکی از با تجربه ترین مدرسان و دوست داشتم ازش یاد بگیرم. And he said, و اون گفت this would be very boring for me. این خیلی برای من کسالت آوره. I enjoy whatever I would like to do things I enjoy doing. من دوست دارم کارهایی رو انجام بدم که لذت میبرم ازش. So I would like to help you in different ways. من دوست دارم به تو یه جور دیگه ای کمک کنم.
And this was so surprising to me. و این خیلی برای من تعجب برانگیز بود. Because it's not in my view چون در تصویر من نبود که to say no for a friend به دوستم بگم نه. because I would not enjoy doing it. بخاطر اینکه لذت نمیبرم از انجام کاری. I say no only if I would suffer doing it. من همیشه نه میگفتم اگر رنج میبردم از انجام کاری. He made clear اون خیلی آشکارش کرد. he would like to help me. دوست داره به من کمک کنه. So I didn't have the sense he refused me. برای همین من حس اینو نداشتم یا این حدسو نداشتم که اون من رو پس زده باشه. Just this was sitting at home alone and watching a video, that was very boring to him. اینکه تو خونه بشینه تنها و بشینه به یه فیلم نگاه کنه براش کسالت آور بود. And this is when I mean I don't have so much the courage often to stand up for my well-being. این اون چیزیه که منظورمه. من به اندازه کافی این شهامت رو ندارم که برای سلامت خودم بایستم. و دوستش مواظب سلامت خودش بوده. And your friends in that moment stand up for his well-being. It was a great role model for me. برای من یه نمونه خیلی خوب بود. How to organize my day in a way I do things I do full-heartedly. که چطور زندگی روزانه‌مو طراحی کنم از صمیم قلب اونجوری که لذت ببرم. And how to say no و چطوری بگم نه in a way which deepens the connection. که بتونه ارتباط عمیقی رو شکل بده. من فکر می‌کنم که یه اشکالی که هست ترجمه کلمه سلامته. در واقع اینجا سلامت جسمی و فیزیکی Then about the well-being, the words that I use as a translation for well-being, she thinks that it needs more explanation, that she's going to expand on that. فکر می‌کنم این توی دریافت این بودش که مشکل داشت. Would it be better to use comfort? داره از من میپرسه با توجه من گفتم در واقع مشکل سر ترجمه لغت ولبینگی که من انجام دادم عنوان سلامت داره پیشنهاد میکنه که آیا کامفورت در واقع راحتی براتون مناسب تره مفهوم تر میشه اگه اینو بگین Or we can use to stand up for my needs. اینکه در واقع برای نیازهام در واقع حرکت کنم یا کاری بکنم ایستادگی کنم برای نیازهام. سلامت هم خودش مفهومش رو میرسه چون ما اگر راحت رو در نظر نگیریم سلامت جسممون واقعا به خطر میره. Because if you didn't take care of the needs, even our physical well-being is سلامت جسمی well-being of the spiritual well-being. من فکر کنم راحتی بهتر از سلامتی چون He prefers the comfort. سلامتی نیاز ما نباشه پس من میرم توی باشگاه و میرم کتک میخورم یا اینکه میرم از چه میدونم دیوار 5 متری میپرم پایین و اونجا من راحتم به خاطر اینکه نیاز به هیجانم من نیاز به سلامتی بدنی برام مهم نیست. I would like to move on to exercise. من دوست دارم که حرکت کنیم به تمرین. And as there is some question or comment which is really burning. مگر اینکه یک سوال یا نظری باشه که خیلی آتشی باشه. سوالی دارم تو فرهنگ ما نیت و هدف یه ذره چیز نیست من نیتم این بوده که مثلا غذا رو بذارم دهن بچه بعد با حالا چنگاله میره تو مثلا صورتش میره تو دهن نیت و هدف رو نمیتونم یک جا بذارمش ولی تو تعریفی که گرفتم به نظرم من یک جا گذاشتم She told that in our culture the intention and the goal are not the same. But she heard that whenever you, in the way that you explain, you put the intention and the goal in the same place. But some people said no, they didn't put in the same place. I consider intention and goal is different. من در واقع هدف و نیت رو متفاوت میدونم. Because the goal has a specific result. به خاطر اینکه هدف یک نتیجه مشخص داره. If I reached my goal or not, it's easier to measure. برای اینکه رسیدن به هدف یا نرسیدنش قابل ارزیابی تره. And if I reached my intention or not, اما اینکه به نیتم برسم یا نه، it's more difficult to measure. خیلی سخته که بشه ارزیابی بشه. But they are close to each other. ولی به هم نزدیکن. I'd like to emphasize the intention. ولی من تاکیدم رو نیت. The third most difficult thing. سومین چیزی که خیلی سخته. Just the parenting. فقط تربیت فرزند.
Just for acknowledgement how difficult to raise children with love and care. فقط میخوام تصدیق کنم که چقدر سخته تربیت فرزند با عشق و توجه. The second one is the single parenting. دومیش اینه که شما تک والد باشید، تک سرپرست بچه باشید. When you are really lonely. وقتی که خیلی تنهایید. And the first most difficult thing. و اولین کار مشکل اینه که when you have a husband. وقتی شوهری داری. Or a wife. یا همسری داری. But you have more problem with your husband than with the child. وقتی که شما بیشتر با شوهرتون مشکل دارید تا با بچه‌تون. Because maybe your values are different. به خاطر اینکه ارزشاتون متفاوته. Or maybe your husband is an alcoholic and doesn't care at all about the children. همسر تو الکلیه و اصلا به بچه‌ها توجه نمی‌کنه. Or you just simply have lots of quarrel. یا خیلی ساده دعواهای زیادی داری. But if you would like to know the secret from Marshal Rosenberg about the happy life. اما اگه شما می‌خواید راز مارشال روزنبرگ رو بدونید برای داشتن یک زندگی شادمانه. That goes it's the following. در ادامه Never get married. هرگز ازدواج نکنید. Never have children. هرگز بچه دار نشید. Have only grandchildren. فقط نوه داشته باشید. Because that's the pure joy. اون لذت خالصه. No responsibility. هیچ مسئولیتی نیست. And you can just play with them. و فقط میتونید باشون بازی کنید. And just to enjoy their growing up. و لذت ببرید که دارن بزرگ میشن. And when we asked him how to do it. و وقتی ازش پرسیدم چطوری این کارو بکنی؟ He said I don't know. میگه من نمیدونم. I raised 4 children. من 4 تا بچه بزرگ کردم. I've learned this lesson on a hard way. من این درس رو خیلی سخت به دست آوردم. I just tell this to you so hopefully you are going to be happier. من فقط به شما این تجربه رو گفتم بلکه شما بتونید شادمان‌تر از من باشید. So if you figured out please let us know. و در واقع اگر این راهو پیدا کردین خواهش می‌کنم به منم بگید. Okay, I would like us to go to self-empathy. دوست دارم که به همدلی با خود بپردازیم. Those of us who are perfect. اونهایی از ما که کامل هستیم. And never made any mistake. و هیچ اشتباهی نکردیم. You may go out and have a longer break. ممکنه شما زودتر برید و در واقع تنفس بیشتری داشته زمان استراحت بیشتری داشته باشید. Or I can rent you some of my mistakes. و یا من میتونم برخی از اشتباهات خودم به شما کرایه بدم. So as a first step, به عنوان اولین قدم I would like each of us to find one thing. هر کدوم از ما بگردیم یک چیز رو پیدا کنیم. We can call it a mistake. میتونیم اسمشو بذاریم اشتباه. When you did something. وقتی شما کاری کردین. And you really don't appreciate it now. و واقعا اون رو الان دوستش ندارید. So just find it in your head. پس اول تو مغزتون پیداش کنید. If you found it. اگه پیداش کردین. Please write down. اون وقت بنویسیدش. What are the critical thoughts? چه تفکر انتقادی دارید؟ You tell yourself. که به خودتون میگید. But start the sentence by. اما جمله رو با این شروع کنید. I am telling myself. به خودم میگم. And just for fun. و فقط برای خنده. And cultural experience. و تفاوت و شناسایی فرهنگی. I would love to hear about your inner criticism. من دوست دارم این تفکرات انتقادیتون رو بشنوم به خودتون. Maybe I can start with mine. من ممکن از خودم بتونم شروع کنم. You earthly idiot. تو احمق روی زمینی. You messed it up again. دوباره گند زدی. As usual. مثل همیشه. You will never change. تو هرگز تغییر نمی‌کنی. Okay, just please start the sentence. پس فقط جمله رو با این شروع کنید. I am telling myself. من به خودم میگم. جمله رو بنویس. I would love to hear some of your critical sentences. من خوشحال میشم که بعضی از تفکرات انتقادیتون رو بشنوم. من به خودم میگم احمق بیشور آدم نمیشی. حق سربنده سرسیه. I said, the stupid dumb, you are not going to become a human. Whatever happens on you, you deserve it. Thank you. خیلی ممنون. Again, you did mess, you can't do this. Thank you. Those who hasn't spoke yet much. اونایی که تا حالا خیلی صحبت نکردن. Thank you. ممنون. Navid, you didn't have much self-gratitude, so maybe you have some self-criticism. میگه تو خیلی قدردانی از خودت نداشتی، پس ممکنه اتفاقا انتقاد از خود زیاد داشته باشی. من خودم میگم ابله دوست من آدم
Because of my job, I'm receiving lots of gratitude. After receiving the gratitude of others, these things come to my mind. Silly, do you think whatever they are saying you are? Believe them only if they criticize you. فقط ما اونا رو باور میکنیم اگر از ما انتقاد کنن. If others say anything nice about me, oh, that's just false. اگر یه چیز خوبی در مورد ما بگیم نه این اشتباهه، پسش میزنیم. Thank you, Pirani. Any other? من به خودم میگم I'm telling myself, خراب کردی زمینه. did you like this one? It's not worse than this. چطوری میخوای جمعش کنی؟ How you want to wrap it up? Thank you. لزوما من اصولا حرف وقتی توی شرایط اشتباههای جبران ناپذیر میفتم حرفی به فحش به خودم نمیدم، فقط دوست دارم یکم میخندم و بعد یه هیجانی میگیره که میخوام بدم یا بپرم، یه کلام بزنم دیوار یا بلای سر خودم بیارم بدون اینکه فحشی به خودم بدم. کلمه تو ذهنت نمیگذره؟ ترجیح میگم نگم ولی دست درد. Thank you, Nima. It's very important to be aware or in a process. خیلی مهمه که آگاه باشیم به این فرایند درونی. Very often we say inside these sentences, خیلی وقتا ما این کلمات رو درون خودمون میگیم. like in 10% of a second. It takes as much time as 10% of a second. حتی ممکنه 1/10 ثانیه طول بکشه. But I don't know how to say it. It's a very, very short time. مثلا نمیدونم چطوری بگم، شاید خیلی سریع باشه. It's difficult to catch these critical sentences. ولی خیلی سخت باشه که ما بتونیم این انتقادها رو بگیریم و پیداشون کنیم. But they are there. اما اونا اونجا. And if I'm not aware of them, اما اگه من به اونا آگاه نباشم، they are leading me from downstairs. اما اونها من رو رهبری میکنن از اون پایین وجودم. So sometimes we don't say anything. بعضی وقتا چیزی نمیگیم. And sometimes we say things just we are not aware of it. بعضی وقتا لغت‌هایی رو میگیم ولی بهش آگاه نیستیم. So if time to time it's worth to stop. برای همین لحظه به لحظه گاهی میارزه که ما مکث کنیم. And please add the beginning of the sentence. و بهتره که اول جمله اضافه کنیم. I am telling myself. من به خودم میگم. It makes a huge difference. این تفاوت بزرگی رو ایجاد If میکنه. I think I am an idiot. که من فکر کنم احمقم. Or I am telling myself I am an idiot. یا به خودم میگم که من احمقم. It gives a great distance. این یه فاصله ای رو ایجاد میکنه. مرحله اول شما بنویسید به خودم میگویم 2 نقطه اون جمله انتقادی رو که به خودتون میگین که چند نفر در میگوشن اینو بنویسید. حالا مرحله دوم. The second step is مرحله دوم اینه که please identify لطف کنید شناسایی کنید on which exact observation بر اساس کدوم مشاهده دقیق on is based your critical thought. که اون انتقاده بر اساس اون اومده. Let me tell you one example. بذارید یک مثال بزنم. One of my most stable self-criticism is یکی از انتقادهای ماندگار من اینه که I was convinced I was lazy. من متقاعد شده بودم که من تنبلم. And I asked myself, و من از خودم خواستم why do I really think I'm lazy? چرا باور دارم که من تنبلم؟ And I was really shocked with the answer. و من شوکه شدم با پاسخش. I believe I should get up 5 o'clock every morning. من یه جوری باور کرده بودم که من باید 5 صبح بیدار شم. I don't know where I got this idea. نمیدونم این فکر از کجا به دست آوردم. Because I very rarely get up at 5 o'clock in the morning. به خاطر اینکه خیلی به ندرت من 5 صبح از خواب بیدار میشم. Sometimes I go to sleep after midnight. من بعضی وقتا بعد از نیمه شب برای خواب میرم. I kept beating up myself I was lazy. من این کارو مستمرا میکردم و خودمو تنبیه میکردم که من تنبلم. So very often I'm really shocked. خیلی غالبا من خیلی وقتا شوکه میشم که how little thing I do
یه کار کوچیکی که انجام میدم، چطوری یه کار کوچیکی انجام میدم؟ And how big criticism I give to چقدر myself. انتقاد بزرگ خواهد شد ازش در میاد. If I look at it from the distance, وقتی از فاصله بهش نگاه میکنم، I don't want any human being treated like that. من اصلا دوست ندارم هیچ انسانی باش اینجوری رفتار بشه. Doing a small mistake یک اشتباه کوچیک بکنه and then to be so harshly criticized. و به سختی انتقاد دریافت کنه. So this is why I consider so important برای همین که من این رو خیلی مهم شناسایی میکنم. to put together honestly my self-criticism که قرار بدم صادقانه این انتقاد رو شناسایی کنم and then put next to it my clear observation. و بعد از اون قرار بدم اون مشاهده دقیقاً. So please write down your observation. پس لطف کنید مشاهدتون رو بنویسید. این وقتی به خودم اون جمله انتقادی رو میگم و اصلا همدلی کلا به خاطر اینکه من آگاه باشم دیگه اون کار انجام ندم. من کاری رو بارها انجام دادم، همیشه هم دیدم که اذیت میشم، ولی من اون کار میکنم، همیشه این کار میکنم و بعد مثلا بعضی توجیه میکنن که میخوام خودم نشون بدم. In my understanding, the purpose of this exercise برای من با درک من هدف این تمرین and the purpose of self-empathy in general, و غایت همدلی با هدف همدلی با خود، I would like to understand myself on a possible deepest level درک خودم در سطح عمیق‌تری است because the deeper my understanding, و هر چقدر درک من عمیق‌تر باشه، relation to the root of my motives of certain actions, هر چقدر من عمیق‌تر ریشه های رفتارم رو بشناسم، the more easy to accept it خیلی ساده تر میشه پذیرش اون and the more inner peace I have, و بیشتر آرامش درونی the دارم more easy to change it. و اون وقت راحت‌تر میتونم تغییرش بدم To change it to something which serves me more. و به تبدیلش کنم به چیزی که بیشتر به من و زندگی خدمت میکنه. And this is the most effective way I know این مؤثرترین روشیه که من میدونم towards self-love and self-acceptance. به سمت عشق به خود و پذیرش خود بریم. Did I answer? جواب دادم. جواب شما رو گرفتم ولی با اون عمل خودم یکی در نمیاد. Then would you repeat again the question because maybe I did not understand the question. پس ممکنه سوال رو تکرار کنید یک بار دیگه. مثال بزنم. مثلا به فرض من ماشین دارم. وقتی میبینم دارم یه مسیر رو میرم دوست دارم که دوستان خودم رو سوار کنم حتی میرم دم خونه هاشون. Yes. خب مثلا یه چیزی که پیش میاد برمیگردم میگم تو میخوای تظاهر کنی تو دوستی. من چه لذتی میبرم دنبال اون رفتن با این بنزین گرون و این مسائل. خب مثلا من ناراحت میشم بعد از اینکه به من مثلا توییت میکنم ولی من دوست دارم این کارو بکنم. This example این مثال it doesn't really correspond with the exercise I wanted to suggest. خیلی منطبق نبود با اون تمرین که من پیشنهاد دادم. Because this seems to me more a criticism from outside. این به نظر میرسید که بیشتر یک انتقاد بیرونی است. از سمت بیرون داره انتقاد میشه. Now I more would like us to focus into criticism which is stronger from inside. الان من پیشنهاد میدم که تمرکز کنید رو انتقادی که از درون خودتون به سمت خودتون. من اینجور مواقع به خودم میگم عجب خری هستی باز این کارو کردی و رسیدی به اینکه یکی به دیگه چیزی گفت ولی باز این کارو انجام ندادی. Thank you. So then the critical sentence. پس جمله انتقادی. What a donkey I am and I keep repeating doing it. و با تکرار این عمل. My observation. مشاهده من. I went and picked up my friends. من رفتم و دوستام رو دنبالشون رفتم. Do you see the antagonism between the two? آیا شما تضاد بین این دوتا رو می‌بینید؟ I go to pick up my friends. من میرم و دوستم رو دنبالش. And then I start to beat up myself because I just want to show off. بعد دوباره میرم خودم تنبیه میکنم به خاطر اینکه من دوست داشتم خود نمایی کنم. So if I really clarified my observation, اگه من برم و در واقع مشاهده‌ام رو مشخص کنم. Next step is I identify my feelings and needs related to this whole situation. شناسایی احساس و نیازم به کل این داستانه. So how do I feel relation to it now?
من حالا چطور احساس میکنم؟ And what are the needs involved in it? و چه نیازهایی درگیرن با این موضوع؟ If I'm more sophisticated in NVC, اگر من بیشتر پیچیده باشم در then I NVC، can divide my needs into two parts. من وقت میتونم نیازم رو به دو قسمت تقسیم One is کنم. the needs I tried to meet, نیازهایی است که سعی میکنم متحققش کنم. and which are the needs I didn't manage to meet. و کدوم نیازهایی هستن که من نتونستم متحققشون کنم. Let me make it clear in a very specific example. اجازه بدید من این رو واضحش کنم در یک مثال بسیار واضح. For example, I set up my alarm clock for 6 o'clock this morning. تصور کنید که من ساعتم رو کوک کرده بودم برای امروز صبح ساعت 6. And I got out of bed at 8. و من از رخت خوابم اومدم بیرون ساعت 8. So I'm telling myself I'm lazy. بعد به خودم میگم که من تنبلم. The need which was not met نیازی که during this متحقق action, نشده در این تمرین، در این موقعیت، that's the peaceful preparation in the morning. آماده شدن و حاضر شدن در نهایت آرامشه. So my unmet need is basically peace, پس نیازهای متحقق نشده عبارتند از آرامش، ease, راحتی، joy. لذت. The needs I try to meet و نیازهایی که من سعی کردم متحقق کنم is rest. استراحت. So I'm sitting on the needs of peace, پس در واقع نیازهایی که دخیل هستند peace and ease, آرامش و راحتی and rest. و استراحت. So first, usually I just say these needs in my head. پس اول معمولا من این نیازها رو در ذهنم مرور میکنم. But if I give myself اما اگه به خودم وقت بدم and I ponder on it, و تعمق کنم درش or meditate on it, یا تمرکز کنم or pray on it, یا دعا کنم در you can موردش. use different words, but just when I stay with it for a while. مهم نیست چه لغتی استفاده میکنید، مهم اینه که وقتی که باش وقت صرف میکنید برای مدتی، After a while, it falls down. بعد از مدتی میفته پایین And I just sense it in my body. و میتونم تو بدنم حسش کنم. I so much would like to have peace in my life. من خیلی دوست دارم که آرامشش رو در I'm زندگی. so fed up with this constant rat race running out of time all the time. و من خسته شدم از این که همش هی بدوم و اینکه از وقت کم بیارم. And it would be so great just to give enough rest to myself. و خیلی خوبه که به خودم استراحت بدم. So how can I harmonize? من چطوری میتونم هماهنگ کنم؟ How to have peace چطوری آرامش داشته باشم؟ and rest, which means enough sleep. و استراحت یعنی خواب به اندازه کافی. But I don't rush to solution. اما نمیدونم و عجله نمیکنم برای راه حل. First, I just stay with the needs are involved. من اول اجازه میدم که زمانی رو باشم با اون نیازهایی که درگیرن روی موضوع. In certain situation, it doesn't really fit this dividing of unmet needs and the needs I try to meet. تو بعضی از موقعیت‌ها خیلی مصداق نداره نیازهایی که متحقق نشده و نیازهایی که متحقق شده. But in many situations, it fits well. اما در خیلی از موقعیت‌ها این به خیلی خوب جا میفته. So if I tell myself I just want to show off, پس اگه به خودم میگم که من دوست دارم خودنمایی کنم، and then my observation, I went to pick up my friends with the car. مشاهده من اینه که میرم دنبال دوستان با ماشین. My unmet need is, نیازهای متحقق نشده اینه که so which needs were not met? کدوم نیاز متحقق نشده. من که خودم نمیگم که من دارم برم دنبالشون به خاطر اینکه خودمو نشون بدم. من احساس میکنم وقتی دارم اون مسیر رو برم، خب چرا نباید برم دنبالشون بگیرمشون؟ I'm not saying I'm going to do that because I want to show off. I think that when I'm going to that place, why I'm not going to pick up that. That's the need I try to meet. این نیازی که سعی میکنه متحققش کنه. Intimacy, connection. Yeah. I have a little problem with the need for appreciation. من یک مقدار مشکل دارم با نیاز قدردانی. I don't absolutely agree with Marshal's need list.
من خیلی با فهرست نیازهای مارشال موافق نیستم. So I'm very happy to offer you my understanding. من خیلی خوشحال میشم که درک خودم رو ارائه بدم. And then you can choose for yourself. و شما میتونید وقت برای خودتون انتخاب کنید. With the appreciation. با قدردانی. If I do something to receive appreciation. اگر من کاری رو انجام میدم تا قدردانی دریافت کنم. It's kind of manipulating the other person. به نوعی این در واقع مورد استفاده قرار دادن آدم هست. So if you are not appreciating me, then I'm not okay. اگه شما از من قدردانی نکنید، اون وقت من خوب نیستم. And there is a very fine line. و در اونجا یک مرز باریکی هست. If I do it for appreciation. که این کارو دارم انجام میدم برای قدردانی. Or do I do it because I enjoy contributing. یا من دارم انجام میدم به خاطر اینکه لذت میبرم از سهیم شدن. So on the surface it looks like the same. در ظاهر این دوتا شبیه همن. But deeper level there is a huge difference. اما در سطح عمیق‌تر اینجا تفاوت خیلی زیادی وجود داره. If I do something for your appreciation. اگر من دارم کار رو برای قدردانی شما انجام میدم. Then I give my life power to you. دارم من قدرت زندگیمو به شما میدم. If you don't appreciate me. اگر شما از من قدردانی نمی‌کنید. Then I'm not happy. اون وقت من خوشحال نخواهم. قدرت زندگی میدم. به اونی که ازش قدردانی میخوام. If I do something because I want to contribute. اگر من کار رو انجام میدم چون میخوام سهیم بشم. Then I am much more self-motivated. اون وقت من خیلی خود برانگیخته ترم. I don't do it for you. من برای تو انجامش ندادم. I do it because this is very important for me. این رو انجام میدم چون برای خودم خیلی مهمه. So if I come to Iran because I want to help you. اگه من دارم میام به ایران چون میخوام به شما کمک کنم. We are going to have a very bad energy. ما خیلی انرژی بدی خواهیم داشت. Between us. در بین خودمون. Because I put myself up. چون من خودم قرار دادم بالا. And I put you down. هم و شما رو قرار دادم اون پایین. I'm far more clever than you. چون من از شما باهوش‌ترم. And if you don't appreciate what I did. و اگر شما دوست نداشته باشین کاری که من انجام میدم. I will be very depressed. من خیلی افسرده میشم. If I come here. اگه من میام اینجا. Because I'm very curious to be around you. بخاطر که خیلی کنجکاوم میون شما باشم. It's very exciting to meet something different. و من خیلی هیجان زدم تا چیزهای متفاوتی رو ببینم. And I really enjoy to do what I do. اون وقت من لذت میبرم از کاری که دارم انجام میدم. And I would love to share with you. و من دوست دارم که با شما سهیم بشم. And to explore if it's valuable for you or not. و بررسیش کنم که ببینم آیا برای شما ارزشمنده یا ارزشمند نیست. And if you tell to me. و اگر شما به من بگید. Darling, this is the last thing which interests us. که عزیزم این آخرین چیزی که ما بهش علاقه‌مند باشیم. I won't be depressed at all. من اصلا افسرده نمیشم. Because I'm telling myself. چون به خودم میگم. I tried it. من امتحانش کردم. And they just didn't want it. و اونا نمیخواستنش. Great. خب. So I can find other people who are interested in it. پس ممکنه مردم دیگه رو بگردم پیدا کنم که به این علاقه رو داشته باشن. So I don't do it for you. من برای شما انجامش نمیدم. I do it because I see the meaning it for myself. من انجامش میدم برای خودم چون در اون یک معنایی برای خودم پیدا میکنم. So if I am motivated because I want to contribute. اگر من برانگیخته شدم به خاطر اینکه من میخوام سهیم بشم. Then a no is equally valuable and equally okay answer than a yes. نه به همون اندازه ارزشمند داره و به همون موقع بها داره که بله ارزش داره برای من. Because okay, you don't like it. با اینکه میفهمم شما دوستش ندارید. I appreciate your honesty. من قدر میدونم صداقت شما رو. We still got the connection. و ما ارتباط هنوز داشتیم. Did I make myself clear? آیا تونستم خودم رو واضح بیان کنم؟ I would like very much to connect with my inner power. من خیلی علاقه‌مندم تا با قدرت درونی متصل باشم. So coming back to this situation. برای اینکه برگردیم به این مثال. So the needs might be involved. نیازهایی که میتونن درگیر باشن. The connection. ارتباط. Which if I add the hearing the criticism from my friend, I may just do it because I want to show off.
وقتی که انتقادی رو از دوستان میشنوم که من این کار رو انجام دادم تا خودم نشون بدم، then maybe my need for deepening the connection at this point was not met. پس ممکنه نیاز من برای خلق یک ارتباط عمیق در تحقق نشده باشه. Because I am not sure if we fully understood each other. چون ممکنه شک داشته باشم که ما تونسته باشیم همدیگه رو بفهمیم. Maybe I wanted to contribute. ممکنه من بخوام سهیم بشم. Maybe I just wanted to have ease. ممکنه بخوام راحتی داشته باشم. In my personal experience, in my personal life. در زندگی شخصی من. I just wanted to practice driving the damn car because I have to learn it. I want to learn it finally. من می‌خواستم این رانندگی رو تمرین کنم چون من می‌خواستم که یاد بگیرم این لعنتی رو. So I could have many needs behind it. و من خیلی نیازهای پشت این داشتم. I don't trust we can tell it to you now. اما اعتماد نکنی که ما بتونیم همه‌شو به تو بگیم. Usually these needs find me under the shower. معمولا نیازها منو پیدا میکنم وقتی دارم حموم میکنم. So if I just ponder on it. و اگه بهش تعمق کنم. At a certain moment, wow, I got it. یه لحظه به من پیداش میکنه. Okay. I'm just telling this because you know this is a crowded room, so I'm not sure how deep we can connect at this moment with ourselves. اینو دارم میگم چون الان ما توی اتاقی هستیم که شلوغه و نمیدونم ما چقدر عمیقاً میتونیم با خودمون در این لحظه مرتبط بشیم. So we can start the process here. ما میتونیم فرایند رو اینجا شروع کنیم.